بزرگی مادر در آن است که بزرگترین نعمت دنیا فرزند را به دنیا می آورد. شب و روز در فکر آن است که فرزندش بزرگ گردد، دانشمند شود، هنرمند والا گردد و برای جامعه انسان سهم گذار گردد. وقتی که فرزند 1 سال 2 ساله می گردد، مادر به وی اولین کلمه ها را یاد می دهد. شاعر چنین گفته است: بودی دنیای من و رفتی ز دنیا مادرم، من برون از خاک و تو در خاک تنها مادرم. از کنارت تا شدم محروم در ایام گل، شد کنارم از سرشک شور دریا مادرم. در بهاری که طبیعت چون جوان خندروست، گریه رویم در غمت در باغ گلها مادرم. در جوانی دست شوقت از سرم برداشتی، بی کسم بگذاشتی در راه فردا مادرم. رو خراشان ساختی، گیسو پریشان ساختی، قامتم کردی دوتا ای گنجی یکتا مادرم. مهربانی های دنیا با تو زیر خاک رفت، کس نمی یازد سوی من دستی تسلا مادرم. پست و بالای جهان بالای همغم می دهد، با تو یکسان می نمود این پست و بالا مادرم. همچو گوری تو دینم از آرزوها سرد شد، همچو گوری تو دلم از آرزوها سرد شد. ای جهان ساده عشق و تمنا مادرم. زود رفتی از جهان ناشکیبا مادرم، ای ناشکیبا مادرم. رفت در تابوت تو هم بود هم نابود من، وا علم از دست دنیای فریبا مادرم. بردی از لب خنده ام ای شعله آینده ام، وا دریغا مادرم، صد وا دریغا مادرم.